وقتی قراره 2 تا تیکه با زاویه قائمه به هم وصل بشن، کافیه که هر تیکه رو با 1 سانت زاپاس دوخت ببرید. مهمترین نقطه تلاقی زاویه قائمه است. کافیه این 2 تا نقطه رو به کمک یک کوک ریز به طوری که سوزن رو از یک سمت داخل کنید و از همون فاصله‌ای به اندازه 1 میل کنارش برگردونید و نخو یک گره بزنید. گره‌تون باید طوری باشه که این 2 تا تیکه به راحتی بتونه روی همدیگه بازی کنه، به این شکل. حالا میتونید بذارید رو زیر چرخ با همون زاپاس دوخت یکسان دوخت بزنید تا نقطه تلاقی. یه چرت کج اینجا لازم داره تا ادامه کار رو بتونید به سادگی ادامه بدید و با همون زاپاس دوخت یکسان تا انتها کار رو برید. نتیجه کار خیلی عالی و فوق‌العاده در نقطه قائمه خواهد شد، به این شکل. حالا اگر همین اتصال روی یک خط منحنی باشه، یعنی فکر کنید 2 تا قسمت منحنی رو می‌خواید به هم وصل بکنید، در این صورت باز هم با زاپاس دوخت 1 سانت این 2 تا تیکه رو می‌رید. بچه‌ها زاپاس دوخت 1 سانت برای تیکه هایی که قراره به هم دیگه وصل بشه خیلی کار شما رو راحت‌تر می‌کنه. یه تیکه‌ای که شکم داره، ببینید که از کار به سمت بیرون انحناش، یک تیکه از کار به سمت داخل. اون که به سمت داخل انحناش رو برمی‌دارم، به اندازه 1 سانت یا همون زاپاس دوختش میام داخل و یه دوخت میزنم. دوختتون ریز باشه. بعد از اینکه این دوخت رو زدید، شروع میکنید چرت دادن به کار. اون دوخت رو میزنم که حد و مرز چرتام رو مشخص بکنم که بیشتر از اون چرت ندم به کار. همین چرتایی که میدید در امتداد کار به شما کمک میکنه تا اون تیکه به راحتی موقع دوخت باز بشه و بتونید با همون زاپاس دوخت 1 سانت 2 تا تیکه رو به راحتی به هم وصل بکنید. نتیجه کار رو ببینید چقدر راحت 2 تا تیکه منحنی رو به هم وصل کردیم. خیلی عالی و تمیز میشه. در این تکنیک بچه‌ها من 3 تا قطعه برای شما چین میدم. قطعه اول رو با 1 ردیف دوخت، قطعه دوم رو با 2 ردیف دوخت. فقط فاصله بین ردیف اول و دومتون بیشتر از 2-3 میل نباید باشه، یعنی خیلی به هم نزدیک باشه. و قطعه سوم رو ببینید به این حالت با 3 ردیف دوخت. فاصله ها با همون اندازه، یعنی با فاصله 2-3 میل از هم دیگه 3 ردیف دوخت میدم. بعد از اینکه دوخت دادم 3 تا قطعه رو بچه‌ها میام شروع میکنم چین دادن. نکته مهم در چین دادن وقتی که تعداد دوختاتون بیشتر از 1 ردیف هست اینه که حتما 3 تا ردیف رو 3 تا لایه رو باید با هم دیگه شروع کنید چین دادن. یعنی ببینید من 3 تا نخ روی رو با هم میگیرم و با هم شروع میکنم کار رو چین میدم. سعی میکنم کششم در 3 تا نخ یک اندازه باشه. یا وقتی که 2 تا ردیف رو دارید چین میدید هم به همین حالت سعی میکنید که کشش نخ در 2 تا ردیف یک اندازه باشه، به یک اندازه کشیده بشه. حالا ببینید نتیجه کار رو. وقتی که 3 تا ردیف دوخت میزنید کاملا چین ها در طول مسیر چین خوردگی یک اندازه و ظریف و یکسانه. 2 ردیف باز کمتر و تک ردیف رو ببینید چین ها پراکنده و نامرتب هستن. هر وقت که خواستین یه لباسی بدوزید که اهمیت ظرافت چین توی اون لباس خیلی زیاد بود، حتما از 2 ردیف یا 3 ردیف چین دادن استفاده بکنید به این شکل. در این تکنیک بچه‌ها ما کش‌دوزی رو داریم انجام میدیم. این کش‌دوزی میتونه لبه مچ آستین یا حتی مچ شلوار باشه. در روش اول ببینیم کش رو به صورت عادی گذاشتم و دوختم. در روش دوم یک غلاف از خود کار درست میکنم. یعنی ببینید جای چین رو مشخص میکنم، جای کشم رو به اندازه 1 سانت داخل 1 سانت بیرون تا میزنم و لبه کار رو دوخت میزنم. ببینید به این حالت مثل یک غلاف ایجاد میشه. این سمت کار رو هم ببینید به این شکل دوخت میزنم. هیچ پارچه اضافه نمیخواد بکنید، ولی فضا رو برای این غلاف حتما به اندازه 2 سانت در قد حال شلوار یا آستینتون در نظر بگیرید، چون 2 سانت از قد کار کم میشه برای این فضای غلاف. کش رو به همین رویه عادی داخل این غلاف میکنم و از سمت دیگه وقتی که کش داره خارج میشه یه دوخت ثابت کننده میزنید روی کار. دوباره سمت دیگر هم کش در میارم و یه دوخت ثابت کننده میزنم. زیبایی کش وقتی که شما غلاف براش درست میکنید تا وقتی که به صورت عادی به کار میدوزید رو ببینید چقدر کار
تمیزتر و زیباتر میشه، هم پشت کارتون خیلی تمیز میشه، هم چینهایی که روی کار میفته خیلی متفاوته. در این روش بچه‌ها برای اینکه بتونید لبه شلوار یا لبه آستینتون رو گت کنید احتیاج به یه نوار دارید. 2 تا نوار دارم با عرض 4 سانت به بلندی تقریبا 30 تا 40 سانت، بستگی داره. اگه بخواید لبه کار رو پاپیون بزنید یا گره بزنید نوارتون رو بلند بگیرید. در این صورت با نوار 25 سانت هم کارتون انجام میشه. به این حالت 2 تا نوار دوختم. نوار اوریبی میام به بلندی 25 سانت 2 تا تیکه بچه‌ها میبرم و یک طرف نوار اوریبمو باز میکنم، از همون زاپاس دوختش میذارم روی همدیگه و وصل میکنم به همدیگه نوار اوریبم رو به این شکل. خب و بعد بازش میکنم نوار اوریبم رو. اون قسمت آستین یا شلواری که قراره گت بشه ببینیم به این حالت نوار اوریب رو میذارم، سنجاق میزنم، 2 تا نوارم رو هم میذارم. حتما حواستون باشه این 2 تا نوارتون بچه‌ها نه خیلی به وسط کار نزدیک باشه نه خیلی به پهلوهای کار نزدیک باشه، چون ما دوباره پهلوها و قسمت وسط کار رو میخوایم دوخت بزنیم، نمیخوایم که این نوار داخل دوختمون بشه. برمیگردونم اول کار رو، فعلا چون میخوام وسط کار رو دوخت بزنم نوارها رو خارج میکنم از کار، ببینیم که نره لای دوختم. یه بار وسط کار رو دوخت میزنم تا انتها و بعد میرم سراغ پهلوهای کار. ببینید این بندم رو بندینکم رو کامل داخل قرار میدم که زیر دوختم نره و از لبه این نوار اوریبم دوخت میزنم. شما به جای نوار اوریب از نواری از خود جنس پارچتون هم میتونید استفاده کنید. در این حالت باید حداقل نوارتون 4 سانت باشه، چون 1 سانت اینجا 1 سانت اینجا و 1 سانت هم بره سمت داخل. ببینید هر دو سمت کار رو از پهلوها دوخت زدم. حالا به سادگی کافیه که ببینید بگیرم این دوتا رو با هم بکشم تا حالت گت پیدا کنه. پایین شلوار، پایین آستین های لباس های تابستونه خیلی زیاد موده و خیلی زیادم استفاده میشه و زیبایی قشنگی داره. پایین کارم میتونید یه پاپیون خوشگل بزنید که کارتون خیلی جذاب‌تر هم باشه. من نوار اوریب اما بچه‌ها رنگ مختلف انتخاب کردم که شما بهتر ببینید. کلا پاکدوزی بچه‌ها در گوشه کار به 2 روش انجام میشه. تو روش اول ما یک لا برگشت داریم، همینطور که می‌بینید این لبه کار رو میتونید با سردوز یا قیچی دالبر یا حتی نوار گان پاکدوزی کنید. فقط حواستون باید باشه میزان تایی که میزنید در پایین کار و در پهلوی کار باید یک اندازه بشه. چرا؟ چون قراره یه مربع این قسمت کار ایجاد بشه. این لا رو باز میکنم و همینطور که می‌بینید یه مربع ایجاد شده. از مربع رو وسط تا میکنم یه مثلث میشه. مثلث رو میارم به یک سمت میخوابونم. کافیه که کنار این قطر مثلث رو دوخت بزنید. فقط یادتون باشه در چنین مواقعی اگر خواستید به یه آستری وصل بکنید کار رو حتما 1 سانت آخر رو باز میذارید، یعنی تا انتها دوخت رو نمیزنید. ولی اگر نه کارتون اینطور نبود و فقط خواسته بودید که با حالا سردوز یا نوار گان پاکدوزی کنید، کافیه که تا آخر کار ببینید دوخت بزنید و یه همچین گوشه پاکدوزی به شما میده. در روش دوم ما 2 تا داریم، یعنی دیگه قرار نیست با آستر وصل بکنید یا قرار نیست که گاندوزی بکنید، قراره با این تا پاکدوزی بشه. در این صورت باز هم ما باید این قسمت کار رو فارسی بر بکنیم. برای اینکه این کار رو انجام بدید بچه‌ها ما چند تا نقطه مهم داریم. نقطه مهممون این قسمتیه که قراره به هم وصل بشه که من به کمک 2 تا سوزن این نقاط رو مشخص میکنم همینطور که میبینید. و نقطه مهم دیگه نقطه گوشه کاره. یه سوزنم توی این نقطه میزنم که وقتی کار رو باز میکنم و برمیگردونم این نقاط رو کاملا بتونم تشخیص بدم به این شکل. اگه نگاه کنیم این نقاط در یک راسته قرار داره. 2 تا نقطه کناری رو میارم روی هم دیگه میذارم و با کمک یه سنجاق فیکسش میکنم به این شکل. ببینید یه سنجاق دیگه میزنم و کار رو فیکس میکنم. بعد نقطه گوشه کار رو هم مشخص کردیم دیگه. از نقطه گوشه به این نقطه که سنجاق زدم وصل میکنم و درست قرینش رو در اون سمت ادامه میدم، مثل یه 8، مثل تصویری که میبینید. در این حالت باید دوخت رو انجام بدیم. ببینید به این شکل. در این صورت ما دیگه قرار نیست به آستری هم وصل بکنیم، پس تا انتها دوخت رو باید حتما انجام بدیم. ببینید من دوخت رو تا آخر انجام دادم. بعد از اینکه دوخت رو انجام دادیم اضافه کار رو ببینید قیچی میکنم، 1 سانتی میذارم و قیچی میکنم. نکته مهم در این نوع روش اینه که حتما وسط کار بچه‌ها یه چرت باید داده بشه تا به کمک این چرت کاملا کارمون برگرده. کارو میذارم، اتو میزنم، پرس میکنم و دست رو باز میکنم به این شکل. ببینید به راحتی اضافه کار میره داخل و کارم خیلی تمیز در گوشه فارسی بر میشه و خیلی راحت شما میتونید ببرید
و دوختش رو انجام بدید. دوخت رو از لبه کار خیلی راحت انجام میدم و همین تایی که زدیم 2 تا برای ما استقامت و ایستایی قشنگتری توی لبه کار ایجاد میکنه و از داخل هم دیگه کاملا پاکدوزی شده و احتیاج به آستر نداره. من این 2 تا کار رو با این 2 روشی که بهتون آموزش دادم انجام دادم. هر دو نتیجه یکسانی به شما میده. هر دو گوشه کار فارسی بر میشه و هر دو از بیرون کار کاملا تمیز و یکسان هستش. فقط بستگی به نوع کاربردی که شما. حالا حتما برام کامنت کنید که این تکنیک‌های دوختی رو دوست دارین براتون آموزش‌های بیشتری گذاشته بشه روی کانال یا نه.